برنامه من بودی. من باید برم کانال خودمو بزنم. من ازت حمایت میکنم. از فرهنگ ژاپنیا چیزی هست که خوشم اومده باشه؟ اگه چیزی تو ذهنته از من بپرس، چون الان چی به جز این که بپرسم خود ژاپن چجوری بود هیچی تو ذهنم نمیاد. یه نفس عمیق بکش. همه سوال سخت تو باید جواب بدی. اینا نگار من دستاشو بستم، بهش گفتم حرف نزن، خودم حرف زدم فقط. خوبه؟ بالاخره 1 سال گذشت. 1 سال از زمانی که رسیدیم ژاپن گذشته و میخوایم امروز توی این ویدیو در ارتباط با تجربه 1 سالمون توی ژاپن صحبت کنیم. هم به یک سری سوالا جواب بدیم، همین که تجربه شخصیمون رو بگیم. نگار از من سوال میپرسه، منم از نگار سوال میپرسم و همدیگر رو قرار به چالش آره بکشیم. همدیگر قرار به چالش چی بکشیم. شد که اصلا ژاپن رو انتخاب کردیم؟ یه بار در ارتباط باهاش صحبت کردیم، ولی اگر خیلی ساده بخوام بگم واقعیت نمیدونیم. خیلی ها موقعی که میخوان حالا مهاجرت کنن یا تصمیم خیلی مهم توی زندگیشون بگیرن، خب خیلی تایم زیادی رو شروع میکنن به فکر کردن، تحقیق کردن و اینا. ما هم تحقیق کردیم ولی یهویی اومد. داشتم یه مقاله‌ای میخوندم برای اتفاقا بحث مهاجرت خودمون که میخواستیم مهاجرت کنیم که ببینم کدوم کشور خوبه کدوم کشور خوب نیست اینا. رفتم پایینتر یهو دیدم اسم ژاپن هم اومد بالا. زدم رو لینکه، رفتم داخل، یهو دیدم داره توضیح میده چجوری مثلا شما میتونی بری ژاپن و اینا. و خب اصلا یهویی انگار چشام باز شد که مثلا همچین آپشنی روی میز هست که مثلا بشه ازش انتخاب کرد. چون اصلا من فکر نمی‌کردم ژاپن شدنی باشه. ذهنم این بود که خب مثلا یه بار بابام رفته گفته کشور خوبیه فلان اینجوری و اصلا به این فکر نمی‌کردم که آره. الان 1 سال از زمانی که ما رسیدیم ژاپن گذشته. تجربه بالا و پایین و سختی و آسونی و تفریح و خیلی چیزا داشتیم. اگر برگردی به 1 سال گذشته بازم میای ژاپن یا نه؟ و اینکه از تصمیمت راضی هستی یا نه؟ اول بگو آره یا نه، بعدم منم میگم، بعد نظر تو. آره خب. آره من اگه چقدر آره؟ نه آره خیلی آره. مثلا من حتی از 100% چقدر آره؟ از 100% 99% آره. دلیل 1% هم اینه که ای کاش ذهنم رو آماده میکردم برای مهاجرت، خودم رو آماده میکردم برای مهاجرت، چمدونم رو میبستم میومدم اینجا و با آماده بودم برای مواجه شدن با چالشای اینجا. از لحاظ منتالی من اصلا تو فاز آماده بودن نبودم که اومدیم ژاپن، ولی خب خدا رو شکر تو در کنارم بودی و بهم اونقدر سخت نگذشت. تا لحظه آخر که ایران بودیم اصلا تو فاز مهاجرت نبودم. دقیقاً تا من روز خودم آخر هم من نبودم. تو به هر حال کاراشو داشتی انجام میدادی، ولی من اصلا حتی به این فکر نمی‌کردم که فردا بلیت داریم مثلا چیکار کنم. تو یه روز قبل از اینکه می‌خواستیم پرواز کنیم خواهرم چمدونمو بسته. خودم اصلا تا لحظه آخر داشتم کار میکردم. اصلا واقعیتش اینه که زندگی تو ایرانم بودم، تو فکر این که فردا چی میشه یا پس فردا چی میشه اصلا نبودم، چون باورمون نمیشد اصلا آره. بتونیم بیایم. اگر برگردم عقب 100% میام دوباره. و تنها بدی که اومدن ژاپن تا الان برای من داشته چالش هاش بوده که هیچ مشکلی من با روبرو و مواجه شدن باشون نداشتم. منفی ترین نکته ای که در ارتباط با ژاپن تا به امروز تجربه کردی، مثلا زیاد باش حال نکردم، چیه؟ منفی ترین چیز راجع به کشور یا آدما؟ اصلا راجع به هر چی، راجع به ژاپن. حالا کشورش میتونه باشه، آدماش میتونه باشه، غذاش میتونه باشه، نمیدونم. الان تنها چیزی که میاد تو ذهنم اینه که رو مخ و رو اعصابه اینه که خیلی قانون قوانین دارن. خیلی اصلا بیشترش قانونای نانوشته شونه. همین. یعنی اصلا یه سری قانونا هست که اصلا نیست در اصل. نه هیچ گفته نشده ولی همه ازش پیروی میکنن. یعنی چی بهش میگن؟ مثل فرهنگی که تو اجتماعشون جا افتاده و همه دارن ازش پیروی میکنن و همه باش اوکی. ولی بگم اینو مثلا میگم همین سکوت مترویی که گفتم، ماهی گذشت، 1 ماه شد، 2 ماه شد، 3 ماه شد، دیدیم آقا اینا اصلا جیکشون در نمیاد. هیچکس نه حرف میزد نه صدای گوشی تو میتونی مثلا داشته باشی، هیچی. ما 3 ماه رو همینجوری گذروندیم به زور.
بعد 3 ماه دیدیم اصلا نمیشه، رفتیم 2 تا هندزفری گرفتیم که ما هم بریم آره. جزء جمع. بعد الان که مثلا یه مدت گذشته، خارجیایی که اومدن ژاپن رو میبینم شروع میکنن بلند بلند حرف زدن اینا، یه نگاه اینجوری مثلا میکنم که بابا ساکت باشین، اینقدر مزاحمه. بعد خود ژاپنی‌ها هم اینجوری هم وقتی مثلا تو قطار یه نفر حرف میزنه، آره چپ چپ نگاه، مثلا بلند بلند شروع میکنه حرف میزنه اینجوری با چشه اینجوری قشنگ آره. نگاه میکنه، قشنگ بهت احساس آنکامفتبلی کیه مثلا چرا داره اینجوری حرف میزنه. اولش مثلا برامون خیلی خنده‌دار و جالب بود که این کارو میکنن، الان خودمون هم شدیم شبیه خودشون. آره. با اینکه خودمون هم خارجی هستیم ولی یه نفر که میاد شروع میکنه بلند بلند حرف زدن، خودمون هم اینجوری مثلا چپ چپ نگاهش میکنیم. چیه؟ فضاییه تو قطار کلا که یه جایی که مردم تو طول روز خیلی ازش استفاده میکنن. الان درکشون میکنم که مثلا میگم این سکوتر رو میخوان ازش استفاده کنن که چند لحظه ای که تو مسیر هستن چشماشون رو ببندن استراحت کنن، به خاطر اینکه مدام تو تکاپوان و اون چند لحظه مثلا از خونه تا روزانه 2 ساعت فکر میکنم حداقل توی مترو سپری میکنن. خب آره. زیاده، وقت زیادیه. خب به خاطر اینکه خطوط مترویی ژاپن هم خیلی به قول خودشون بنریه و به همه جا راه داره و پیچیده ترین خطوط دنیا رو فکر میکنم داشته اصلا باشه. استفاده‌ای که توی ژاپن از مترو و سیستم متروی و قطاری کلا ژاپن داره و استفاده‌ای که توسط شهروندا از این سیستم میشه اصلا با هیچ جای دیگه قابل مقایسه نیست. یه آماری که داشتم میخوندم فکر میکنم روزانه، حالا نسبت به مقایسه با کشورهای دیگه، مثلا یک استیشن عادی که حالا توی توکیو هست، یه دونه از استیشناش به نام استیشن شینجوکو 3.2 میلیون آدم ازش استفاده میکنن و خب این آمار عجیب غریبیه. جالبش اینجا اون روز زنگ زدم مامانم توی متروی شیراز بود و یهو مثلا شروع کرد صحبت کردن، گفتم مثلا خدایا کجاست اینا. بعد شروع کردم بلند بلند حرف زدم باهاش تو فیس تایم اینا، یهو دیدم مامانم داره اینجوری میکنه چشم اینا. گفتم چیه؟ گفت بعدم بهت زنگ میزنم توی مترو. گفتم مگه ژاپن؟ حالا نمیدونم اصلا اینجوری هست نیست، چون من خب شیراز زیاد از مترو استفاده نمی کردیم و حالا اونجوری مثل تهران هم مترو نداره که حالا مثلا خیلی بخوایم ازش استفاده کنیم. کلا یه خط داره شاهد تا فکر میکنم باهاش میریم و میایم. آره اونم برای تفریح بیشتر ازش استفاده میکنن. ولی خب و یه اثر هنری خیلی مترو قشنگه. آره مترو قشنگه، ولی خب خیلی تعجب کرده بودم که یه همچین رفتاری و فرهنگی جا افتاده و اونا شیرازی خوب خیلی با فرهنگ سکوت رو رعایت میکنن. ولی جدا از کلا داستان قوانین بیش از حد و اینا، چیزی که خیلی خیلی هم اذیتم نکرده چون آزاردهنده نیست و بیشتر اون تفاوته است که احساسش میکنی، تنوع ملیتی توی تمام کشوران توی لیست آخره و فکر میکنم 98% و خورده ایش فقط و فقط ژاپنی هن و اون 2% و خورده دیگه‌ش هم اکثرا بازم مثلا چینی هن و کره‌ای هن و یعنی همشون اون حالت چشم آدمیه رو دارن. و خب خیلی مثلا ما میریم بیرون یه دونه خارجی میبینیم، تازه ما توی توکیویم، توکیو خیلی توریستیه دیگه. مثلا شما در نظر بگیرید توی یکم دورتر اصلا شما خیلی بولد میشی. مثال بهشو بخوام بزنم، همین که بخوان بهت لطف بیشتر کنن صرفاً به خاطر اینکه خارجی هستی و شبیهشون نیستی، این خودش درسته که بد نیست، مثلا نمیخوان یه امتیازی رو ازت بگیرن، از باب مثبته، ولی اون تفاوته رو با بقیه حس می‌کنی. دقیقاً همین که میخوان یه امتیاز بیشتر بهت بدن چون شبیهشون نیستی، خودش باعث میشه که یه مقداری مثلا بگی خود چرا من میخوام مثلا بقیه با هم رفتار بشه. اوایل خیلی حال میده، مثلا اوایل که میای این که بقیه باهات بهتر برخورد میکنه اینا حال میده، ولی خب از یه جا به بعد دیگه مثلا میخوای تو اون چی بهش میگم بلند بشی توی میخوای دیگه با بقیه مردم یکی بشی. به خاطر اینکه تو خارجی هستی به هر حال اونا ارتباط نداشتن با خارجی زیادی، نمیدونن چی کار کنن. یه دونه حالا ولاگ هم اتفاقا گذاشتیم، ولاگ پایان ترسناک اگر اشتباه نکنم توی جلسه توی این ولاگه با اتفاقا وانجون همین دوست کره‌ایمون میریم یه بابل تی بخوریم و خیلی جالبه. اول وانجون میره
دوتامون هم حالا زبان ژاپنیامون یکیه، هیچ تفاوتی نداره. اول وانجون رفت جلو، شخصی که پشت چیز وایساده بود که حالا سفارش بگیره شروع کرد باهاش ژاپنی صحبت کردن. اون تمام شد کارش، در صورتی که کره‌ای اصلا ربطی به ژاپنی نداره. بعد که تمام شد من رفتم جلو، تا منو دید که حالا مثلا قیافم متفاوته اینا، شروع کرد با انگلیسی با من صحبت کردم. بعد منم دیگه حالا با ژاپنی بهش جواب دادم، تمام شد رفت. ولی برگشتیم به وانجون گفتم که دیدی چی شد؟ اونم خندید. اون اینو کارو کرد چون فکر میکرد که من شاید زبونش رو بلد نباشم، شاید احساس راحتی نکنم که بخوام اون بهم ژاپنی صحبت کنه و اون تو تصور خودش از روی خوبی اومد این کارو کنه. ولی من بهم برخورد. چرا؟ چون مثلا دلم میخواست منم ژاپنی مثلا بهم صحبت بشه. دلیلش هم همونطور که گفتم فقط و فقط به خاطر اینه که مثلا بخواد بهت احترام بذاره، که مثلا اون تو نخواهی سعی کنی سخت که نگذره که مثلا تلاش کنی بخوای ژاپنی حرف بزنی. این میدونی به پرسپکتیوه، چون روزهای اولی که اومده بودیم همش دنبال این بودیم که باهامون انگلیسی حرف بزنن، چون ژاپنی اصلا بلد نبودیم و نبود، خیلی کمه، اصلا خیلیاشون بلد نیستن انگلیسی حرف بزنن. الان که ژاپنیمون خوب شده، دوست داریم با همون ژاپنی حرف بزنن، این بیشتر دیده میشه که اون کسایی که سعی میکنن مثلا تا میبینن قیافمون خارجی هستیم و اینا سعی میکنن انگلیسی حرف بزنن، این بهمون بیشتر القا شده. چون مدام در تلاشیم که ژاپنی حرف بزنیم، بیشتر دیده میشه که آره همه سعی میکنن با همون مثلا اینجوری حرف بزنن. خیلی داره آروم آروم بهتر میشه. چون میگم قدیم اینجوری نبوده که اصلا هیچ توریستی باشه، هیچ کسی به اون صورت از خارج بخواد بیاد و بره و اینها. الان خیلی داره بیشتر میشه و فکر میکنم امسال بیشترین مقدار توریست و مهاجر رو داشته، حالا از طریق ویزاهای مسافرتی، ویزاهای تحصیلی و غیره، که یه رکورد هستش توی ژاپن. و خب هی آروم آروم مردم دارن با این فرهنگای خارجی آشنا میشن. مثبت ترین چیزی که تا الان توی ژاپن تجربه کردی و میتونی در ارتباط با ژاپن، آدماش، کشورش، فرهنگش، غذاش و غیره بگی چیه؟ مثبت ترین چیزی که به ذهنت میاد سریع بگو همین الان. فکر نمی کنم دیگه بتونم از بعد از اینکه اگه یه کم دیگه بگذره، مثلا یه سالمون بشه 2 سال، 2 سالمون بشه 3 سال، من دیگه نمیتونم تو کشور دیگه زندگی کنم. اینو به معنای واقعی شاید شوخی نکنم بخوام بهتون بگم، بیرون که بودیم من یه لحظه از خودم خندم گرفت. داشتیم می اومدیم یهو مثلا دیدم که دستم حالا مثلا یه دونه پوست شکلاته، یه دونه مثلا حالا بطری آب معدنیه و یهو دیدم اینا رو نمیدونم چی کارشون کنم. مثلا گذاشتم تو جیبم و گفتم ای بابا، یعنی نمیذارن یه دونه سطل آشغالی بیرون باشه، چرا اینجوری دارن میکنن؟ و یه لحظه به خودم اومدم دیدم که سطح دغدغه‌ات از چی اومده؟ سطح دغدغه‌ام چندین لول اصلا یه جوری اومده بالا. الان مثلا دغدغه‌ام شده این که اصلا چرا الان این مثلا پوست شکلاتی که دستمه رو نمیتونم بندازم الان تو سطل آشغالی، مثلا باید ببرمش خونه، مثلا خونه بندازم این سطل آشغالی. و همون لحظه بود که واقعا مثلا گفتم خدایا شکرت. و واقعا خیلی و مثلا همیناست که مثلا هم در این حال باعث اینقدر تمیزی ژاپن شده که مثلا من دارم افرادی که از واقعا کشور دیگه میان و میگن که واقعا تمیزی ژاپن خیلی مثال زدنیه. حالا همه اینا باعث شده که واقعا زندگی خیلی بصرفه باشه. میگن روونه اینجا زندگی، همه چیز سر جاشه. یعنی نمیتونی گیر بدی. نیست که تو طول روز بخواد مانع این بشه که رو هدفات الان آفرین. هیچ چیزی نیست که بخواد به عنوان یک مانع عمل کنه در برابر اون راهی، در راستای این که تو بخوای مثلا تو اهدافت به مشکل بر بخوری. همه چیز دست به دست هم داده که برعکسش تو رو به سمت اون اهدافی که میخوای ببره. همین نظمه شده که یه جمعیت به این زیادی تو این کشور به این کوچیکی که از مساحتی خیلی کوچیکی دارن زندگی میکنن و روزانه شاید مشکلاتی نه ترافیک داریم، نه دقیقاً دیلی، آلودگی، نه تأخیر مثلا توی چیز، و همش واقعا به خاطر اون قوانین درست و راستشونه. بدترین چیزی که مهاجرت میتونه داشته باشه چیه به نظرت برای تو که اومدی ژاپن؟ بزرگترین چالشی که اینجا باش مواجه شدم بحث زبان ژاپنی بود. سخت زبان ژاپنی؟ زبان ژاپنی خیلی سخته. یعنی از 1 تا 10 به سختیش چند میدی؟ از 1 تا 10 من به سختیش عدد
بالای 9 مطمئنا. منم همینطور، به خاطر آره. اینکه خیلی کانجی زیاده خیلی و اصلا نه بعد کانجی بذاری کنار، کانجی خب چینی هم کانجی داره. خیلی ها میگن حتی ژاپنی سخت‌تر از چینیه. چرا؟ چون علاوه بر اون کانجی ها و چیزایی که داره، گرامر بسیار سختی داره. تو هم داری از کانجی استفاده میکنی، هم از 2 تا الفبای دیگه، در صورتی که تو چینی تو اینو نداری. حالا چینی بحث اون صدا رو داره که خب مثلا سخت‌ترش میکنه. اینجا بحث گرامر به شدت سختش، سختشه. اون الفبای 2 تا الفبای اضافه داره خودشون و خیلی چیزای اینجوری که واقعا من فکر نمی‌کردم. مثلا همه بهم میگفتن که زبان ژاپنی سخته، توی تحقیقاتی که کرده بودم اصلا من تصورش رو نمی‌کردم که اینقدر سخت باشه. نصیحت اگر بتونم بکنم به کسایی که میخوان، حالا کلا حالا فارغ از این که زبان ژاپنی چجوری و اینها، زبان ژاپنی رو یاد بگیرن، بکنم اینه که زبان ژاپنی رو از انگلیسی به ژاپنی یاد نگیرید، از فارسی به ژاپنی یاد بگیرید. آره چون آره. زبان ژاپنی تا حدودی خیلی شبیه فارسیه و فارسی. یک سری حالا فریزها، یک سری مثالهایی وجود تو داره عمق توی فارسی، مفهوما. آره، که خیلی مشابه به اتفاقا ژاپنی. واقعا زبان ژاپنی زبان سختیه و اگر میخواید، من هیچ وقت به عنوان یک آپشن در نظر نمی گرفتم که بخواد توی تصمیم یک فرد برای مهاجرت تأثیر بذاره یا نذاره. به نظرم 100% باید سختی زبان ژاپنی رو در نظر بگیری، چون زبان سختیه و اینکه بخوای یادش بگیری زمان بره. سخت‌ترین چیز مهاجرت برای من تا الان توی ژاپن چی بوده؟ دلتنگی بوده. دلتنگی؟ آره. دلتنگی برای خانواده که خیلی سخته. یعنی اگه بخوام بهم بگن دوست داری برگردی ایران یا نه، فقط به خاطر اینکه خانواده ببینم. منم برای خانواده و دوستان. منم خانواده و دوستان و خب مثلا به هر حال اون تفاوت غذایی، تفاوت اینا. مثلا من اون روز داشتم با نگار که میریم مثلا باشگاه، بعضی موقع که برمیگردیم، اون روز داشتم، شاید باورتون نشه ولی اومدم بیرون، به نگار گفتم که میدونی چی دلم کشیده؟ گفت چی؟ گفتم که ساندویچه همبرگر کثیفی که با سس خیارشور و مایونز باشه، اونجوری میخوام، جعفری اونجوری. گوجه‌هایش هم کثافت له شده. آره. و نگار گفت وای منم دقیقاً داشتم به همین فکر میکردم. برگر ایران با نونایی که روش کنجده بود. مثلا الان جمعه است، پیتزا معمولا مثلا میرفتی، آره پیتزا، ما تو شیراز یه جایی هست پیتزا بازار، همیشه مثلا خیلی روزی که اومدیم اینجا تنها فکر و ذکر راهم پیتزا بازاره. ما برگردیم شیراز، اولین کاری که مثلا میکنیم هولوش ساعت 7 تا 8 برسیم شیراز، سر راه سریع پیتزا بازار رو زدیم. یه دونه از چیزایی که خب به نظرم خیلی تأثیر داشت، شاید من بتونم بگم نسبت به کشورهای دیگه خیلی بهمون کمک کرد اینجا، بحث قیمتی ژاپن بود در مقایسه با ایران. من میدونم که خب توی کشورهای دیگه، مثلا مثالش رو بخوام بزنم، کانادا یا خیلی کشورهای دیگه اروپا فرقی نمیکنه. حالا کانادا رو چرا میگم؟ چون آشناترم باهاش. ولی خب میدونم که مثلا نسبت به اون کشورها قیمت‌ها خیلی اون کشورها نسبت به ایران بالاتره. مثلا حالا شما مثلا اجاره 2000-2500 دلاری، 3000 دلاری میدی، یه چیز همینجوری که الان ما داخلشیم رو میگیری، در صورتی که مثلا شاید یه چیزی که الان ما داخلشیم رو تو ژاپن بتونی، حتی اگر ژاپنی خوب بلد باشی و آشنای ژاپنی داشته باشی، حتی مثلا با 500 دلار هم بگیریش که قیمت بسیار بسیار پایین‌تره. حالا ما اینجا رو گرونتر گرفتیم چون مخصوص یه جوره خارجیاست، حالا به دلایلی. ولی مثلا خب میگم تفاوت قیمتا جوریه که اینجا خیلی نزدیکتره به ایران و خب خدا رو شکر ما مثلا میدونم خیلی از بچه‌هایی که میان خارج، اون اول مخصوصا چه خواسته چه ناخواسته، گرچه که اشتباهه، ولی قیمتا رو دائما با ریال ایران مقایسه میکنن، با اون قیمتای ایران مقایسه میکنن که اشتباهه. چرا؟ چون درآمدها یکی نیست، چون اصلا یک دو تا چیز کاملا متفاوته، هر کدومش رو باید با خودش مقایسه کنی. ولی با این همه حال یه چیزیه که ذهن انسان بدون کنترل انجامش میده. مثلا ماشین حساب بزنی ببینی این چند ببینی چقدر میشه به پول خودت، یه عمر داشتی با پول خودت حساب میکردی، خب ببینی چقدر ولی میشه. اگه بیا اینجا بری سر کار درآمد به ین باشه، با ین هم حساب کنی خیلی به صرف است. آره
ولی خب مثلا میگم ولی با این آره همه با این همه حال حال در مقایسه با کانادا و در اینا هم که مقایسه گفتی با خیلی ارزون تر. یه سری سوالای خیلی کلی پرسیده بودین که مثلا مردم ژاپن چجوری ان و یه سری تئوریا هست کلا راجع به خصلت و یه سری چیزایی که بولد شده راجع به ژاپنیا که آیا مثلا ما اینا رو دیدیم. مثلا بحث این که آدمای ژاپنی مثلا منزوین، درونگران، خودکشی کردنشون، چیزای اینا اینجوری. همش چیزای کلیشه‌ایه که خب نمیدونم چجوری توی ذهن آدما قرار گرفته، مخصوصا ایرانیا، و دلیلش رو نمیدونم چرا اصلا این تصورا به وجود اومده، ولی خب خیلی در ارتباط باهاش صحبت میشه، چه زمانی که ما ایران بودیم چه زمانی که الان اومدیم اینجا. خیلی از اون سوال میپرسم و خیلی ساده اگر بخوام بگم 100%ش اشتباهه. مراسم های مختلف برای جشن گرفتن و برای خوشگذرونی و اینا دارن، فکر نمی کنم هیچ جای دیگه دنیا داشته باشه. یه سایتی من سیف کردم که بهمون میگه که هر هفته چه برنامه هایی هست، چه جشنایی هست جاهای مختلف که انقدر زیاده بعضی موقع نمیدونیم که کدومشو بریم چیکار کنیم و همش هم میرن، همش هم شرکت میکنن. بعدم اینجوری نیست که مثلا یه جای خاصی باشه، توی پارک محلهشون. ما توی ولاگامون هست، حالا یه چند تا از ولاگامون اگر ببینید توی تابستون پارک محلمون که مثلا یه پارک خیلی کوچیکه، اومده بودن کلی قرفه غذا و فود مارکت و اینا زده بودن که مردم می اومدن میخریدن میرقصن، بچه‌ها بازی میکردن، بزرگا اونجا حالا مشروب میخوردن، حرف میزدن، میخندیدن و واقعا انقدر خوشی وجود داره که اصلا همچین اصلا چیزی به نام که میگن. آره من که واقعیتش قبل اینکه بیایم ژاپن اینا رو هم مثلا بهمون میگفتن، از وقتی که اومدم اینجا دیدم که چقدر متفاوته با اون چیزی که اصلا ما شنیدیم و صحبت شده و اینا، که فراتر از اون انتظاری که داشتیم بهمون داره خوش میگذره و لذت فقط میبریم. اگر یک چی بتونم بگم که شاید این از دید خیلی ها اون حالت منزویه و مثلا اینجوریه باشه، بحث فداکاری است که وقتی یه کاری رو بخوان انجام بدن، چون همه چیشون سر جاشه، یعنی تفریحشون سر جاشه، خوشگذرونیشون سر جاشه و کارشون هم سر جاشه، وقتی که بحث کار میشه، وقتی که میرن سر کار اینا دیگه اصلا شوخی بردار نیستن، کارشون میشه مهمترین. وقتی هم میخوان تفریح کنن، تفریحشون میشه مهمترین و هر چیزی رو سر جای خودش دارن و همش هم به لطف اینه که به اندازه کافی خوشگذرونی میکنن که باعث بشه که زمان کارشون هم به همون جدیته و اون فداکاریه رو بذارن وسط و بچسبن به کارشون و فکرشون به هیچ چیز دیگه ای نباشه. اصلا هم کاری به این نداره که چیزی بالای سرشون هست یا نه، یه چیزی تو فرهنگشونه. و آره تو این قضیه بعد همون جدیتی که تو کار دارن، از لحظه که تعطیل میشن با همکارایی که همونجا بودن اینقدر جدی بودن باهاشون، با همونا جمع میشن میرن ایزاکایا بگو و بخند و مشروب خوردن و خوش میگذرن. سخت‌ترین تجربه چی بوده؟ جایی که احساس کردی که مثلا واقعا داره بهت سخت میگذره؟ تو ژاپن که بودم امتحان که داشتم، تحت فشار استرس خیلی شدید بودم، چرا که اون موقع فکر میکردم که ویزام به این امتحانه وصله و یه جورایی هستا این که اوورال نمرت. آره چون اگر قبول نمی شدی بعد نمیتونستی برای دانشگاه اپلای کنم و خیلی بد دیگه برای یعنی اون ویزای نمیتونستی بگیری. سخت‌ترین لحظم اون هفته بود و روزی که امتحان داشتم من به معنای واقعی قلبم تو دهنم بود، خیلی سخت بود ولی خدا رو شکر تونستم که با موفقیت امتحانامو قبول بشم و واقعا به نظرم ارزششو داشت که بخوام توی این مسیر قرار بگیرم و خیلی شکرگزارم بابت این موضوع و آفرین به خودم که این همه تلاش کردم. سخت‌ترین تجربه‌ای که لحظه و زمانی که من اینجا تجربه کردم اوایلی که اومدیم بود، مخصوصا تا 2 هفته تا 1 ماه که اومدیم اینجا. ما وقتی که اومدیم واقعا هیچ تجربه‌ای نداشتیم و نه زبانش رو بلد بودیم، نه حتی ما میدونستیم که اصلا ژاپن چه محله، اصلا ما هیچی از ژاپن نمیدونستیم. گفتم ما واقعا یهویی شد اومدن ژاپنمون. بحث خونه و اینا خیلی به من فشار آورد، بایدم حتما خیلی سریع خونه میگرفتم و من زمانی اومدم که خب اگر یادت باشه ما زمستون اومدیم توی تعطیلات و توی تعطیلات هم واقعا همه جا بسته بود، یعنی تو نمیتونستی با املاکی‌ها در ارتباط باشی نه هیچی. و خب ما یه تایمی رو ثبت کردیم و توی هتل موندیم و خب هتل هم
خب گرونه دیگه و جوری بود که خب داشت این فشار بار هم مالیه هم بار این که خب به هر حال هتل هم گرونتره، هم امکانات کمتری شاید وجود داشته باشه آره نسبت اصلا به این آدم که آدم خونه راحت خودش تر نیست. راحت آره. تره. و خب همه اینا خیلی به من سخت گذشت و همه اینا در کنار این که خب همه کارا رو من داشتم انجام آره. میدادم. تمام هماهنگیات، اینکه کجا بریم خرید کنیم کجا نریم، اینکه چه وسایلا رو من یادم مثلا برای خونه گرفتن من مثلا 5 روز یه هفته قبلش اومدم داخل خونه، هنوز نگرفته بودیمش، شروع کردم اندازه گیری ابعاد خونه که مثلا خب یه چیزی میز که میخوایم میخوایم بگیریم بگیریم بزرگ جاش بشه نباشه. بزرگ نباشه. واقعا اینا خیلی بهم سخت گذشت، در کنار این که خب همزمان داشتم سر کلاسم میرفتم و یه زبانی رو داشتم میخوندم که هیچ ایده ای ازش نداشتم و تمام کسایی که توی کلاس بودن حداقل 1-2 سال تو کشور خودشون اون زبانه رو خونده بودن و همه اینا باعث شد که واقعا بهم سخت بگذره. و حالا شما در نظر بگیرید حتی یه اینترنت هم نداشتیم، یعنی به خاطر اینکه خب سیم کارت اومدیم اینجا فرودگاه رو رد کردیم، بعد فهمیدیم که ما باید توی فرودگاه سیم کارت مخصوص به اینترنت رو میگرفتیم و اگر تا زمانی که تو آدرست رو ثبت نکنی توی ژاپن نمیتونی سیم کارت بگیری و به همین دلیل ما 1 ماه بدون سیم کارت بودیم. یعنی تو در 1 نظر ماه بگیری حالا اینترنت نداشته باشی. شما شاید مثلا 10 دقیقه برقتون بره اینترنت نداشته باشید یا حالا به هر 10 دلیلی دقیقه اصلا بشه 1 ساعت 2 اصلا ساعت 3 ساعت. 1 ساعت 2 ساعت شما در نظر بگیرید که اینترنت نداشته باشید چقدر شاید تحملش براتون سخته. تازه تو خونتونین، همه کنارتونن، هیچ نیازی ندارید. شما فکر کنید اومدید توی کشور غریب، نه زبونشو بلدید، نه هیچ جا رو بلدید، نه هیچ کیو میشناسید، اومدید اونجا بدون اینترنت، فقط با خودتونید، فقط خودتونی و خودت. آره و واقعا سخت بود. در صورتی که خیلی ها من دیدم مثلا میگن تا 6 ماه تا 1 سال شما وقتی مهاجرت میکنی سخته، حالا به دلایلی که وجود داره، در صورتی که اصلا برای من اینجوری نبود. من تجربه متفاوتی داشتم و به نظر من 1 ماه اول خیلی بیشتر سختم بود، بعدش دیگه همینجوری داشت زندگی برام آسون تر میشد. تا ولاگ بعدی که قراره دوباره بشینیم جلوی دوربین و فقط من حرف بزنم نه سعی می‌کنم قسمتی که خودم حرف زدم زیادتر بذارم که آره. فکر نکنن فقط تو متکلم وحده‌ای. میبینمتون میبینمتون. تموم شد خیلی سخت بود نه؟ خیلی سخت بود، واقعا سخت بود. تو رو خدا یه لایک رو بزن. حتما حمایت کنید، به خاطر اینکه حمایت شما باعث میشه که به ما انگیزه بده که بیشتر از این ویدیوها درست کنیم. یادتون نره که با لایک و کامنت و بابا من نظرتون ما رو حمایت کنید. من بگم متفاوته، من بگم گوش میکنم. نه من بگم گوش میکنم. مرسی که همراهمون بودید. تا ویدیو بعدی ماتنی.